سلام بچه‌ها، خسته نباشید. محمد سالم. میخوایم بریم سراغ این سوال ریاضی سیمولیشنی که شما که ثبت نام کردید آزمون رو تیلو ثبت نام کردید بهشون هم دسترسی دارید. خب ببینیم سوال اولی چی میگه. بچه‌ها میگه دیکوانتی 2 تا سینوس 5 پی 12 هم کوسینوس 5 پی 12 هم ایکوالز. ببین یه چیزی توی مثلثات بود، یه موردی که ما این دوتا فرمول بعد حفظ میشد، یعنی کوسینوس 2x خب میشد کوسینوس x به توان 2 منهای سینوس x به توان 2 یا 1 منهای 2 تا سینوس 2x یا 2 تا کوسینوس 2x منهای 1. این فرمولای کوسینوس 2x بود. فرمول سینوس 2x چیه؟ میشه 2 تا کوسینوس x سینوس x، یعنی 2 تا سینوس کوسینوس x میشه سینوس 2x. الان اینجا همون شده دیگه، نه؟ پس این سینوس 2 برابر 5 پی 12 نه؟ خب اگه این شکلی باشه این با این ساده میشه 6م، پس یعنی سینوس 5 پی 6م دیگه این، نه؟ 5 پی 6م هم که همتون میدونید همون سیه. سینوس 5 پی 6 همون سینوس پی 6م. سینوس پی 6م هم میشه 1 دوم، میشه 1 دوم. اینم جواب. اگر که کشه که نمیشه پس این سوال اول. این دوتا این فرمولا مهمن دیگه. این فرمولا رو حتما بلد، یعنی یکی که نه، واقعا مهمترین قسمت مثلثات همینه. نه. خب سوال بعدی چی میگه بچه‌ها؟ سوال بعدی میگه که یه معادله درجه 6 داده، میگه که اینو برای ما حلش کن. درسته؟ خب چشم، بریم حلش کنیم. اولا اون 9 اونور زیاده، نه؟ 9 6 این x6 منهای 12 تا x3 به علاوه 9 مساوی 0. درسته؟ این از حالا ببین x6 x3 دیگه ما اینا رو که نمیدونیم. بیا به جای x3 بذار y. خب چه اتفاقی میافته؟ میشه 4 تا y2. اگه این کارو بکنی x6 هم میشه y2 دیگه، منهای 12 تا y و علاوه اینا مساوی 0. حالا ببین اینجا ما الان میتونیم یه دلتا از این بگیریم دیگه، نه؟ یه دلتا از این بگیریم به 2 منهای 4 آسه میشه 1244 منهای 4 تا 4 تا 16 تا 9 تا میشه 4 تا 16 تا 16 تا 9 تا میشه 144 اگه اشتباه نکنم بچه‌ها. درسته؟ آره میشه 100. پس این دلتاش صفره. دلتا که صفر باشه ریشه هامون میشه یه x1 و x2 یه دونه میشن، میشه منفی ب رو 2a، یعنی 12 روی 4 ضرب در 2 4 تا که میشه 8 تا، بالا هم 12. پس همه رو دست بر 4 کنیم یعنی 3 دوم. 1 کنیم 3 دوم. 3 دوم چی شد؟ جواب ایگرگ شد دیگه. این ایگرگ یا خدا دو. این ایگرگ دیگه. خب این که ایگرگ 1 و 2 میگه، یه دونه ایگرگ جواب داشتیم. پس ایگرگ هم کی بود؟ x3 بود دیگه. الان میگه x3 مساوی 3 دوم. خب x3 مساوی 3 دوم، خود x بچه‌ها میشه رادیکال فرض 3 دوم دی، نه؟ یعنی همون یه دونه جواب، 2 تا نشد، 3 تا نشد. پس یه دونه جواب داریم. ببینیم که درست حل کردیم. بعد این امروز بازیش گرفته این دوستمونم. خب پس یه دونه جواب داشتی. یه تغییر ساده زدیم، بعد هم فهمیدیم که has one and only one real solution. خب
بعد چی میگه؟ خب بچه این میگه در یک فضای سه‌بعدی خب یه کیو داریم که یه نقطه کیو داریم خب یعنی یه نقطه کیو بفرمایید یه نقطه کیو مثلا حالا من سعی میکنم بکشم and a plane یه پلین آی هم داریم مثلا این شکل اینم whose distance from Q equals 1 یعنی این یکه خودش داد فاصله the intersection of the plane R and the spurs center that Q and having radius خب بچه خیلی سوال جذاب عالی دیگه میگه بیا یک کره برای من اینجا بکش که شعاعش یک باشه به مرکز همون Q خب الان این شعاعش یکه دیگه اونم که یک بود این میاد میماله به صفحه میره دیگه نه میاد میماله به صفحه میره پس یه دونه نقطه این نقطه برخورد این دوتاست یه دونه نقطه برخورد دارم جواب چی میگه میگه این پتی ست نه اپوینت نه اپوینت دیگه جواب اپوینت میشه اپوینت یه دونه نقطه داره چون مماس شد مقدارش با اون فاصله یکی شد پس یه دونه است اینم اپوینت خب اینم سوال ساده و خوبی بود سوال بعدی بچه‌ها چیز دیگه یه ذره محاسباتی باز ببین این دوتا رادیکالی که اینجا هستن این دوتا میتونن بیان برن یکی بشن یعنی بشه رادیکال یه دونه هم که داشتیم قبلش 5 به علاوه 2 رادیکال 6 5 منهای 2 رادیکال 6 اتحاد مزدوج دیگه 5 به توان 2 25 2 تا رادیکال 6 به توان 2 2 به توان 2 میشه 4 2 به توان 2 میشه 4 رادیکال 6 به توان 2 میشه 6 4 6 تا 24 خب 25 منهای 24 میشه 1 رادیکال 1 رادیکال به فرض 4 1 همش میشه 1 پس جوابمون 1 به توان نه 1 به همین ساده خب بچه این دوباره سوال انتقال ببین گزینه‌ها رو نگاه کن تابع نماییه دیگه قرار شد تو این مدل سوالا مادرشون پیدا کن مادر نمایی ها این شکلیه حالا مثلا آ به توان ایکس وقتی که آ بزرگتر از 1 باشه الان یا این آهاشون بزرگتر از 1 دیگه 2 4 ایناست چون بزرگتر از 1 و اینا این مادرشونه اولین چیزی که ما میتونیم بفهمیم اینه که این برعکس شده نه اینجوری شده دیگه پس منفی داره همه گزینه‌ها منفی داره یه دونه هم رفته بالا می‌بینی این خطچینه اینجا بوده خطچینه رفته شده توی 1 اول معکوس شده یه دونه هم رفته بالا همه اینا رو که داره منتها میمونه سیستم‌های دیگه‌ش من اونجا تو اون سوال قبلی هم گفتم که شما این نقطه ها رو میتونی ازش استفاده کنی یعنی این نقطه الان هستش -2 و 0 دیگه -2 بده ببین کی میشه 0 به گزینه اول -2 بدیم میشه 1 منهای 4 تا 2 به توان -2 منفی که بعدش میگردونه میشه 1 دوم 1 دوم میشه 1 چهارم بچه‌ها 1 منهای 1 هم میشه 0 پس این جواب ماه بعدی جواب نمیده اگه بذاریم توش بعدی هم جواب نمیده بعدی هم جواب نمیده میشه 1 منهای 1 چهارم بعدی هم جواب نمیده همون گزینه 1 جواب میده و تمام حل میشن شما نقطه دیگه مثلا این -3 هم میتونی بذاری 0 بهش بدی ببینی کجا میشه -3 تو گزینه اولی اگه 0 بدی این میشه 1 ضرب در 4 این میشه 1 ضرب در 4 منهای 1 دیگه 1 منهای 4 هم که میشه -3 پس همون گزینه اولی درست خب سوال 6 میگه این اینتروال یعنی بازه دیگه این یعنی بازه تو بازه پی تا پی دوم بچه اگه دایره مثلثاتی رو بکشیم یعنی این قسمت پایینش بعد the equation سینوس 2x مساوی 7 هشتم خب شما یه حرکتی بزن اینو یه رادیکال اگه ازش بگیریم میشه سینوس x مساوی اول یه مثبت منفی رادیکال 7 هشتم خب
رادیکال 7/8 این مثلا میشه یه جایی اینجاها دیگه روی اگه سینوس هم هست دیگه رو محور سینوس ها اگه بخوام اینو پیدا کنم رو محور سینوس ها اینو بخوام پیدا کنم مثبتش که میشه مثلا اینجاها منفیش هم میشه اینجا. خب این مثبتش که به دردمون نمیخوره چون توی رو به سوم و چهارمی پس فقط سینوس مساوی سینوس ایس مساوی منفی رادیکال 7 رادیکال 8 میرم پیدا میکنم که اینجا بود. بعد این هم بچه‌ها اگه خودتون دقت کنید 2 تا جواب داره دیگه. این یکیش این یکم که حالا نمیدونم چی هن ولی این 2 تا جوابه. یکی این راهشه یکی دیگه هم این نمودارش که بکشیم این بشه پی اینم پی 2. بعد اون خط رادیکال 7/8 رو که بکشیم این خط هست دیگه. این 2 تا نقطه برخوردشونه پس 2 تا جواب میشه. has two distinct solution. distinct هم یعنی متمایز. نه این هم سوال 6. سوال 7 چی میگه؟ سوال 7 prime factorization of the number. این هم فاکتورگیری بچه‌ها فقط حواستون باشه که خوب فاکتور بگیرید. ببین 3 به توان 2 رو ازش فاکتور میگیرم 3 به توان 3 میمونه منهای 1 اینا به توان 2 ضرب در 2 به توان 2. بعد 3 به توان 2 رو بکش بیرون 3 به توان 2 به توان 2 میشه 3 به توان 4. پس 3 به توان 4 ضرب در 3 به توان 3 که میشه 27 بچه‌ها منهای 1 میشه 26. 26 به توان 2 رو هم من می‌نویسم 2 تا 13 تا به توان 2 ضرب در 2 به توان 2. اینا رو هم جدا جدا بیار بیرون یعنی 3 به توان 4 که هیچ. بعد 2 به توان 2 با 2 به توان 2 میشه 2 به توان 4 ضرب در 13 به توان 2. نه بس. پس 13 به توان 2 اون دو تا هم 4 شو. آفرین. خب نه از اون سوال. خب بچه این سوال تیپ خوبیه. ببین 2 تا دایره میده بعد میگه که اینا نسبت هم چه رابطه‌ای دارن. یه فرمولی من توی اون سیستم قبلی که سوالای خود امتحان حل کردم نوشته بودم براتون دیگه. قبلی یه فرمول که نبود یه چند تا فرمول بود که اینا باید بلد باشید. ولی خب اولین کاری که بکنید اینه که معادله دایره رو درستابی بنویسید یعنی مرکز و ایناشو پیدا کنید. مرکز و شعاعشو. الان این x که همون x2 ها بعد به علاوه y منهای 2 به توان 2 نه بعد این که به توان 2 برسه 4 در میاد ازش دیگه یعنی یه به علاوه 4 داره یه منهای 4ش میکنم به علاوه 3 هم که بود مساوی 3. بعد حالا اینا منهای 1 میمونه یکش میره اونور یعنی اینو که شما دوباره بنویسی این یک میاد اینجا. پس این آرش 1 نقطه‌ش هم مرکزش هم 0 و 2. اون یکی چی میشه؟ اون یکی میشه x منهای 1 به توان 2 دارم از روی این میگیرم دیگه به علاوه y منهای 2 به توان 2. بعد اینجا چه اتفاقی میفته؟ یه دونه یک از این در میاد یه دونه یک از اولی در میاد یه دونه 4 از این میشه 5 یعنی یه منهای 5 میخواد با منهای 4 میشه منهای 9 منهای 9 میبرم و 9 میاد اینجا r میشه 3. بعد 1 و 2 دیگه نه این هم مرکز. خب الان از 0 و 2 تا 1 تا 2 چقدر راهه؟ یه دونه راه دیگه نه بیا فاصله‌شو بگیر. الان او پریم رو بخوایم حساب کنیم میگیم رادیکال 2 تا 2 که 0 0 به توان 2 1 تا 0 هم 1 1 به توان 2 جوابش میشه همون 1. خب این 1 این از این. بعد شما او پریمتون 1 اون وقت آر یا خدا آرتون یکیش 1 آر پریم مثلا 3 این از این. بعد ببین الان چه اتفاقی افتاد شما مرکزات فاصلهش 1 ولی کم این دوتا یعنی آر پریم مثلا آر پریم منهای
آر تو قدر مطلق اینا، این جوابش میشه 2 دیگه، نه 3 منهای 2. این الان بیشتر از 1 کم شد اصلا ها، بیشتر از 1 شد. پس این چه حالتی داره؟ این الان یکیش تو اون یکیه دیگه. ما میگفتیم اگر آر پریم منهای آرمون کوچیکتر از بزرگتر از او پریم شد، یکیش تو اون یکیه، یعنی یه همچه حالتی و به هم نمیخورن اصلا. می‌بینی؟ پس گزینه B رو نگاه کن. They don't intersect and the first is internal to the second. یعنی حالا فرست و سکند رو حواست باشه دیگه، کدوم اونی که شاش کمتره تو اون یکیه ها. الان چون اولیه شاش کمتر بود ما اینو گفتیم، ولی گزینه آخر اومده گفته second is internal to the first، پس این به خاطر اون اندازه شاهش و اینا غلطه. اینم از این. خب احسن بچه ها، رسیدیم به یه سوال جذاب و خوشگل. این بیشتر سوال هوشه. خب این سوال نو چی میگه بچه ها؟ میگه تو یه رستوران 24 تا میز 4 نفره داره که اینا میتونن سپرایتلی استفاده بشن، یعنی همون 4 نفری بمونن که 4 نفر میتونن دورش بشینن. خب میتونن جوینت بشن 2 تا کنار هم. بعد چه اتفاقی میفته؟ 1 2 3 4 5 6 نفر بشینن، یا اینکه اصلا 3 تا بچسبن به هم دیگه. 1 2 3 4 5 6 7 8. If the waiter prepares the same number of 4 seat tables, 6 seat tables and 8 seat tables, how many customers he can sit. فهمید چی شد؟ میگه same number، یعنی الان ما به همون تعداد میز 4 نفره داریم که میز 6 نفره داریم و میز 8 نفره داریم. خب من سوالی که دارم و نوع نگاهمون رو ببینید اینجا به این سوال. آقای بچه پرو رو بیاریم تو کار. بچه پرو بیا. سوال که نداری ولی جواب بده. میگم میز 4 نفرمون، میزی که 4 نفر بتونن بشینن، 4 سی تیبل، چند تا میز توش استفاده شده؟ میگی یکی. 6 نفره میگه 2 تا. 8 نفره میگه 3 تا. خب مگه کلا 24 تا نبود بچه؟ 24 تا بود دیگه. 24 تا. من میگم x تا یه نفره دارم. میگم x تا یه نفره نه، x تا یه دونه ای دارم، یعنی یه دونه میز استفاده شده به علاوه 2x تا 2 تا میزی که 6 نفره میشه، به علاوه 3x تا 3 تایی. پس میبینی دارم چیکار میکنم؟ این تعداده، x تا تعداده که گفت same number، اون هم تعداد میزاست، یعنی هر چند تایی که میزون لازم داره درست بشه. خب حالا 3 و 2 میشه 5 با 1 میشه 6، پس 6x مساوی 24. x چنده؟ x 4. پس یعنی 4 تا 4 تا 4 تا صندلی داریم. 4 تا 4 تا 4 تا چجوری میشه؟ میشه 12 تا چیز دیگه. 12 تا چیز بوده که با اینا شده، اون با ضریباش میشه همون 24. حالا ببین سوال چی میخواد از ما. ما فهمیدیم که الان 4 تا 4 نفره داریم، 4 تا 6 نفره، 4 تا 8 نفره. جواب سوالش اینه که میگه 6 seat tables how many customers he can sit. میگه چند نفر الان میتونن بشینن. خب ما بهش میگیم که 4 تا 4 نفره دارم به علاوه 4 تا 6 نفره دارم به علاوه 4 تا 8 نفر. بچه‌ها تعداد میزا رو با تعداد مشتری‌ها قاطی نکنید. این سوال نکتهش هم این که میشه 32 به علاوه 24 به علاوه 16. 24 و 16 میشه 40، با اون میشه 72. اگر این سوال زیبا نبود پس چی بود بچه؟ سوال اگر زیبا نبود پس چی بود؟ من واقعا بهتون پیشنهاد میکنم که این سوال رو یه بار دیگه بشینید حل کنید. خیلی جذاب. بچه برو ممنون. تانکس.
خب سوال بعدی هم باز انتقال بچه‌ها. ببین چی میگه که in the figure the continuous curve is the curve یعنی منحنی بچه‌ها، یعنی همون تابال is the graph of f. میگه این f the dash یعنی اینجوری، یعنی نقطه چینه. داش منظورمون داش چیزه دیگه، خط فاصله است. is a graph of the g. میگه این g اون f. حالا میخواد ببینه که g چجوری از f g رو ساخته. خب یعنی برداشته f رو دستکاری کرده g ساخته شده. حرف من اینه که بیا بریم تو نمودار فعلا. ببین اینا انتقال افقی نداشته، قبول داری؟ فقط چرخید، یعنی معکوس شده یه ذره رفته بالا. به نظرم معکوس بشه اینجوری میشه دیگه، یه همین چیزی پیش میاد بعد رفته بالا یه ذره. به نظرم معکوس شده و یکم رفته بالا، معکوس شده و رفته یکم بالا. ببین معکوس شده ولی بالا نرفته، معکوس شده بالا نرفته، اصلا انتقال افقی داشت خط خورد. معکوس شده رفته پایین، غلطه، فقط معکوس شده و منقبض شده. معکوس شده رفته بالا. همین جواب. حالا این از این یه راه. بچه پر رو میاد میگه که آقا من اینی که گفتی رو که اصلا نفهمیدم، یه چی دیگه بگو. جوابش هم کم. میگم که شما بیا با خودت بازی کن، یعنی بیا بگو که نقطه بده، بگو این یک مثلا دو تا نقطه داره. این 2 تا نقطه اینا هم هست دیگه، ولی همون 2 تا هست. بیا بگو که f صفر میشه 3. خب f صفر میشه 3. حالا جی صفر چنده؟ جی صفر هم که صفره دیگه، نه؟ خب بیا صفر بدیم به این تابعهای پایین. بیا صفر بدیم. الان به این صفر بدیم جی صفر که میشه صفر، این ور میشه منفی. پس این جواب ماست. دوباره این ور میشه صفر، اون ور میشه f3 چنده بچه ها؟ f3 هم صفره، درسته اینا؟ f3 هم صفره، منفی صفر هم که صفره. حالا این فعلا اون یکی این ور میشه صفر، اون این سمت هم میشه منفی 6. این هم غلط. جی صفر میشه صفر، اف صفر هم که 3 بود، ضرب در 3 میشه منهای 9. این هم غلطه. این ور میشه صفر، 3 منهای 3 صفر. پس نه این دوتا. حالا یه نقطه دیگه بیا بذاریم، نقطه 3 رو بذاریم. بیا بگیم که اف 3 میشه صفر، بعد جی 3 چند شده؟ جی 3 شده 3. خب به این 3 بده، به این 3 بده، به اینم 3 بده، ببین کدوم درسته. به بالایی که 3 بدیم میشه منفی اف 6. F6 میشه یه چیز منفی زیادی، حالا نمیدونیم چند، ولی F6 منفی زیادی. بعد G3 که میشه 3. خب این ورم که شد یه چیز منفی، پس اینا با هم برابر نیستن دیگه. این F6 رو ببین، F6 اینجاست دیگه، یعنی همچه مثلا اینجاست. این یکی چی؟ این یکی رو میذاری دیگه، همینه جواب دیگه. G3 که میشه 3 مساوی 3 منهای 0 و همینه جواب. اینم از این بچه پر. این هست. میریم سوال 11. سوال 11 میگه تو question ask the Sita biker do you prefer to bike in town or countryside. یه از ترجمهش دیگه ساده ترین چیز دیگه. یه از دوچرخه سوارا پرسیدیم که دوست دارید تو شهر چیز کنید، دوچرخه سوار کنید یا توی قسمت های حومه روستایی، حال شهری اینا. Do you prefer to bike alone or with friends؟ یعنی بعدم یه سوال دیگه هم پرسیدیم که آقا دوست دارین تنها رانندگی کنید یا با دوستات. انسرشون اومده تو این تیبله، اینایی که این شکلی، این جدولی که اینجا برامون کشیده تو اینه. What is the percentage of bikers that in the countryside prefer biking with friends؟ ببین میخوایم توی کانتریساید و با فرندش رانندگی این چیز کنه، دوچرخه سواری کنه، یعنی این 6 نفر رو ما لازم داریم. احتمال دیگه، سوال احتماله. پس این 6 نفر بچه بشن مطلوب ما. کلن چند نفر بود؟ 30 تا بود دیگه. 30 تا. این درسته یا نه؟ این درسته یا نه؟ یعنی 1/5. تو گزینه ها که میبینی نیست. خب این غلطه هستی. حالا یه بار دیگه بیاریم سوال بخونیم. بچه پر رو بیا ببینم. میگه what is the percentage of bikers that in the countryside. تمام.
دیدی چی کار کرد؟ شرط گذاشت، گفت من فقط اونایی رو میخوام که توی کانتری ساید باشن، یعنی فقط از بین اینا به من یه جواب بده. یعنی بیا بگو از این 9 تا چند نفرشون با دوستاشون میخوان برن بیرون که اون 6 تا، و جوابت میشه 2/3، یعنی تقریبا 66%، که 66 و 6 دیگه بچه‌ها، 66 و 6 که حالا اگر چون تو گزینه اومدی گفته 67 میشه تقریبا 67. نه دیدین. آره پس اینم به این صورت دقت کنید که اون چیزمون رو محدود میکنه، اون حالتهای کلیمون رو محدود کرده، گفته فقط اونایی که تو کانتری ساید هستن. شرط گذاشتیم 11 بود، این 12. بچه این مدل سوالم خیلی تیپ دیگه، میگه من هست تو چیلدرن، میگه 2 تا چیلدرن داریم، آلدو and ماریا، یعنی یه آ داریم یه ام داریم. The sum of the ages of the man and Aldo is 80. منم اسمشو الله اکبر فادرشونه دیگه میذاریم F. خب میگیم که the sum of the age of F فادر به علاوه A میشه 80 قبول. 80 تا 80 تا مردن ماریاز ایج. پس چی شد؟ 80 تا مرد. این جمع این دوتا اگر با هم جمع بشن 80 تا بیشتر از سن ماریاست، پس سن ماریا به علاوه 80 میشه این دوتا دیگه، یعنی ماریا به علاوه 80. The sum of the ages of the man and Maria is 90 years، یعنی فادر به علاوه ماریا مساوی، میبینی من چرا اومدم زیر این نوشتم دیگه، حالا میفهمی. 90 تا مردن آلدوز ایج، یعنی از آلدو 90 سال بیشتره این جمع بود. How old is the man؟ من هم میخوام ببینیم چند سالش. بچه‌ها این که من این دو تا زیر هم نوشتم هدف دارم دیگه، میخوام یاد بگیرید که چجوری اینا رو بنویسید که سریع و راحت حل بشه. نگاه کن الان اگه ما دو طرف اینو جمع کنیم، اینا رو با هم جمع کنیم چجوری میشه 2f به علاوه a به علاوه m به مساوی a به علاوه m به علاوه این دوتا هم جمع بشن میشه 170 تا دیگه. خب من میگم ببین am تمام رفتم. پس 2f شد 170 دیگه، نه 2f شد 170، f میشه 170 دوم، یعنی 35 و 50 85. نه سوال جذاب و خوبی بود. شما میتونید برای مثال بیایید برید این چیزی که میگم، یعنی 80 رو بکنید 70، 90 هم بکن شما 100. دوباره حل کنید جوابش همین میشه، ولی میخوام فقط حل کنید. نه سوال جذابی بود. 13 چی میگه؟ آها 13 سوال خوبی، یکیشون خیلی خوبه اینا همگی بگید ماشاءالله. سوال 13 دوستان عزیز همکنون سوال 13 همکنون دوستان عزیز میگه که let a be real parameters different from 0. پس 0 نیست، این ترجمهش the set of the solution of the equation. میگه اینو حل کن برام دیگه. بچه‌ها ما اگه اینو بخوایم حل کنیم باید بشه x یه چیزی دیگه، نه r باید ببریم زیرش تقسیم کنیم. حالا نکته‌ای که وجود داره توی این سوال اینه که ما نمیدونیم a مثبت یا منفی. اشکال نداره میایم اینو تقسیم میکنیم، میگیم اگر a مثبت اگر a منفی. میگیم اگر a مثبت باشه یه همچین اتفاقی میفته و اگر a منفی باشه یه همچین اتفاقی میفته. درست؟ پس یا x بزرگتر یا x کوچیکتر. پس ببین چیز دیگه هم که سوال نداره، چون تو گزینه آمین هست میگه ده هفت لاین فلان اور، این اورش درسته دیگه، ما هم اینجا میگیم اور، میگیم آ یا مثبت یا منفی، پس اور قشنگ. این چون اور رو داریم اینجا این دیگه قشنگ معلوم میشه که داستانش چیه دیگه. پس همین این گزینه ای درست. فقط باید دقت کنی که همینجوری نمیتونی آر رو بعد تقسیم کنی بعد مثلا بیا اینو بزنی بریم، این غلطه. این هم از این. سوال 14 چی میگه؟ 14 هم که ببین let be a real number x be a real number different from 0 باز دوباره x.
بچه برو بیا برامون بنویس. سیمپلیفاید اکسپرشنه. میگه اینو باز ساده کنید بچه. اولویت ها رو اینا رو حواستون باشه انجامش بدید. ببین اولویت ضرب و تقسیم بچه ها میگن که با تقسیمه خب، ولی یکم دارید اشتباه میکنید این کارو. این تو این سوال هیچ فرقی نمیکنه، ولی اولویت ضرب و تقسیم ها برابر با هم دیگه. حالا اگر دوتاشو داشتیم کی؟ اونی که از چپ میاد. یعنی توان و جذر هم همینطور. حالا توان و جذر که چپ و راست ندارن، ولی اینا که دارن جمع و تفریق. بعضیش فرقی نمیکنه هر کاری انجام بدید. الان تو اینم فرق نمیکنه، ولی مثلا اگه اول تقسیم باشه بعد ضرب واقعا فرق میکنه. در کل شما بدونید که از چپ به راسته هم اولویت ها اینا هم اولویت هست. اگر چیز باشه میشه از چپ به راست. خب پس شما هم الان از چپ به راست رعایت کن دیگه. اول ضربه رو انجام میخوای بده، بعد بیار سراغ تقسیم. ولی یه کار دیگه هم میتونی بکنی. اگه کسری بنویسیش توی این سوال، چون که ساده میشن، چون که میخوایم ساده کنیم میتونیم که اول ضرب نکنیم، ولی ضربشون کنیم بعد تقسیم به صورت کسری بنویسیم. یعنی بگیم 1 منهای 3x 4x3 به علاوه 12 تا x4 تقسیم بر منفی 4 تا x. حالا من میگم شما بیا اون بالا از این داستان یه فاکتور جذاب بگیر. بیا بگی 1 منهای 3x که برای خود 4x3 رو فاکتور بگیر دیگه. نه 4x3 رو 4 تا x3 فاکتور بگیر. بگو که از اولی 1 میمونه، از دومی یه دونه 3 میمونه، یه دونه x. درسته؟ این هست. پس پایین منفی 4x3. خب این 4x3 با 4x3 میره یه منفی میمونه. 1 منهای 3x 1 به علاوه 3x هم که اتحاد مزدوجه، یعنی 1 منهای 9x2 یه منفی توش ضرب کنی میشه 9x2 منهای 1. این هست. پس 9x2 منهای 1. خدایا ما رو رستگار فرمایید. درست بود سوال. پس همین دیگه نکته خاص. این اولویت رو حواستون باشه. اینجا که میگم زیاد به دردمون نخوره، ولی چون دیدم گفتم. سوال 15 چی میگه؟ سوال 15 به به. سوال 15 هم خیلی جذابه بچه برو بیا اینجا سوال دارم. بچه برو سوال دارم من. دقت کردیم بچه برو ساکت شده. انقدر دیگه بهش تیکی بارون کردیم نگاه ناراحتم. بچه برو به من بگو ببینم. به من بگو ببینم. میگه قانون لگاریتم داشتیم به این صورت. میگفتیم اگه آ این در مبنای آ و x باشه، خب ما این دوتا رو میتونیم جاشو عوض کنیم. یادته؟ بله آقا یادم. خیلی خوب. اگه عوض میکردیم چی میشد؟ عوض میکردیم میشد x لوگ آ یعنی همون x. آ هم که میشه 1 لوگ آ. اینجا تقریبا همین داستانه روالش. خب ولی حواست باشه که این نکته رو هم تو سوالای دیگه میبینیم. خب ولی یه چیز دیگه بیا اینم به من بگو بعد برو. بگو که لوگ مثلا اگه داشتیم لوگ آ x5 توانش چه اتفاقی میافتاد؟ من میومدم توانو مینداختم پشت، نه میگفتم که x5 لوگ آ بعد جواب چی میشد؟ میشد لوگ x5. این همونه دیگه تقریبا. نه این سوالی که داریم حل میکنیم هم همونه. یعنی اومده گفته لوگ 5 3x2. خب من میگم این x2 مگه توان نیست بپره پشت دیگه، بشه x2 لوگ 5 3. بچه پروی نمیشه ساده تر کرد؟ نو. پس همینه. حالا به چه صورت بچه ها نگاه کن. اومده گفته که for all real x یا for only x های مثبت. اگه یه دقتی بکنیم ما میگفتیم که جلوی لگاریتم منفی نشه. خب ما میگفتیم جلوی لگاریتم منفی نشه. منتها این تو توان اصلا جلوی لگاریتمه که هیچ تأثیری اصلا نداره، چون توان که حتی اگه منفی هم باشه عددمون رو منفی نمیکنه.
و نکته دیگه هم که هستش این اصلا x2 هر جا باشه مثبته. پس این گزینه اول غلط کرده فعلا. توی گزینه‌های دیگه هم که ببینی این که غلطه با اون برابر نیست، اصلا این برابره که میشه روش حساب کرد، اینم برابر نیست، اینم برابر نیست چون 3 با 5 برعکسه. پس میمونه همون گزینه سی. توان پرید پشت. برای دامنش هم که گفتیم این داستان چیز دیگه مثبت منفی بودن جلوی لوگه که تأثیری نداره. اینم که اینجا نوشته x. این هم سوال 15. سوال 16 چی میگه بچه؟ سوال 16 رو نگاه کن. میگه the least common multiple of the monomial. بچه مونومیال که یعنی تک جمله‌ای نه هر کدوم یه جملن دیگه، ضرب شدن دیگه، جمع نشدن که بگین 2 تا 3 تا جمله پولینومیال. بعد جوابش هم که معلوم شد. جوابشو بکن ندیدی نگاه نکنی جوابشو. میگه لیست کامل مالتیپل. این یعنی چی بچه پرو؟ این یعنی چی بچه پرو؟ این یعنی چی؟ the least میگه the least یعنی کمتری. خب باش. کامل یعنی مشترک. مالتیپل یعنی مضرب. از راست بخون میم که، از چپ بخون که میم که میم کوچکترین مضرب مشترک. درسته؟ که میم کوچکترین مضرب مشترک. کوچکترین مضرب مشترک یعنی بچه ها اینا رو قاطی میکنن، فاکتور اینا نمیشه. کوچکترین مضرب مشترک میشه مخرج مشترک اینا بچه ها. یعنی باید ببینی که مثلا بیا نگاه کن، میگم بیا بریم اول سراغ ایگرگ که از راست حرکت کنیم. میگم این ایگرگ داره، ایگرگ 2 این ایگرگ داره، این ایگرگ نداره، پس ایگرگ 2 رو مینویسم، اون بزرگه. بریم سراغ ایکس ها. ایکس 3 داریم، ایکس 2 داریم، ایکس داریم، پس ایکس 3 رو مینویسم بزرگی ضریب اونها. بریم سراغ بی ها. یه بی دارم، بی 2 دارم، بی ندارم، پس بی 2 رو مینویسم. آها رو بیا نگاه کنیم. آ 3 دارم، آ 2 دارم، ندارم، آ 3 رو مینویسم. عدد 20 دارم، 5 دارم، 1 دارم، 20 رو مینویسم. 20 تا آ 3 بی 2 ایکس 3 ایگرگ 2. پس این دوتا رو بلد بشین دیگه. چی میشه بچه پرو؟ به میمیم چی میشه؟ به میمیم چی میشه؟ به میمیم میشه greater یعنی بزرگترین، greatest common divisor یعنی همون چیز دیگه، مسموع علک بچه. پس به میمیم هم بنویسم اینجا براتون greatest common divisor که این مسموم علیه میم کامل مشترک، اینم به میم. اینم از این بچه ها. امروز اینم حل کردیم. امروز که دارم این ضبط میکنم 6/3/2022 باشد که رستگار شوید بچه ها. درس بخونید، مراقب خودتون باشید. فعلا خدا یار و نگهدارتون.